اون دختر من نیست. نه دختر من نیست. من پسردار شده بودم، اونا بچه‌مو عوض کردن. سلمان همچین اتفاقی نیفتاده. من رفتم بیمارستان، همه پرونده ها آزمایش‌ها رو بررسی کردم. جواب اون آزمایش اشتباه بوده. اونا اشتباه کردن. تقصیر اوناست. گناه بزرگی مرتکب شد. سلمان چرا اینجوری شدی تو آخه؟ تو که اینجوری نبودی. چرا مزخرف میبافی؟ چرا تقدیر و خواست خدا رو قبول نمی‌کنی؟ قبول کن بچه دختر دیگه. چرا من آوردی اینجا؟ کجا دیگه باید ببرمت سلمان؟ زندگی الان اونجاست. خاله، آبجی، رومینا اونجا. دختر بیگناهت هم الان تو اون بیمارستانه. زود باش رفیق. برو داخل. برو، اونا الان بهت بیشتر نیاز دارن. ببین منو، اگه کار داشتی به هم زنگ بزن. زود خودمو میرسونم.